با رعایت چند نکته تخمه طالبی رو به یه تخمه خندان خوشمزه تبدیل کن. با اکوکوک همراه باشید. تخمه های 1 عدد طالبی رو با قاشق ازش جدا کنید. داخل ظرف دردار بریزید. نصف روز بذارید بمونه و هر چند ساعت یک بار تکون بدید تا تخمه ها به راحتی از لیف جدا بشن. دانه های تخمه رو که از لیف جدا کردید زیر شیر آب بگیرید تا دور تخمه ها هم از مواد لیف تمیز بشه. اگه به راحتی تمیز نشد چند ساعت دیگه هم داخل ظرف دردار زمان بدید. 1 ساعت بذارید کنار تا آبش بره. تخمه ها رو داخل تابه بریزید. با حرارت کم تفت بدید. وقتی شروع به شکفته شدن کرد درش رو بذارید تا بیرون نپره. دوستان ما سعی کردیم تا جایی که میتونیم ویدیوها رو براتون به صورت خلاصه و در عین حال جامع و مفید آماده کنیم تا بتونید به جای گذاشتن نیم ساعت وقت با ارزشتون برای یه ویدیوی طولانی 10 تا غذا و شیرینی و دسر و کلی چیزای جدید رو یاد بگیرید. تمام تخمه‌ها که شکفته شدن مقداری آب لیمو و نمک رو مخلوط کنید. و روی تخمه‌ها بریزید و تفت بدید. اگه هر روز سر درست کردن غذا کلی فکر میکنی و نمیدونی چی درست کنی، پیشنهاد میکنم کانالمون رو که کلی غذاهای فوری و جدید که همگی با مواد در دسترس و ساده درست میشه رو داشته باشی که مطمئنم خیلی به کارت میاد. وقتی خشک شد آماده است. این تخمه خوشنمک و خندان یخ مهمونی‌ها رو باز میکنه. نوش جان. اگه از این آموزش خوشتون اومد باید بگم که ویدیوهای جالبتری هم توی کانالمون داریم که حتما باید ببینید. ممنون از اینکه ویدیوهای ما رو لایک میکنید و انگیزه میدید تا آموزش‌های بیشتری تهیه کنیم. ما همیشه منتظر نظرات خوب شما عزیزان در کامنت ها هستیم.